بسم الله الرحمن الرحیم. نصابا امروز میخوایم مدلینگ پولا یا برج در HEC-RAS و هایدرولیک دیزاین آن را در HEC-RAS بخر بکنیم. قبل از اینکه ما با HEC-RAS در HEC-RAS کار شروع بکنیم، ما میخوایم در یک ایدئای کلی درباره پل باید بدانیم. ما اینجا یک شو کار کردیم، یک قسمت براتون چی کردم که اونمو بخشا یا مو پارتایی که بعد اقل به مدل یک پل ضرورت است اونم رشی. اولین چیزی که از پلان است. این اصلا پلان یک پل بسیار ضرور است که ما باید پلان میشه بفهمیم. نصابا وقتی که جریان از اپستریم به طرف داونستریم از یک پل عبور میکند، اولین یا با اونمو کار که از contraction areas یا ریچ است و دیگه بعد از پل که چی میشه خارج میشه expansion ریچ است. این نصابا اینجا ما با مدل کردن یک پل در HEC-RAS حداقل بر 4 کراس سکشن ضرورت است که به نام کراس سکشن 1، 2، 3 و 4 است. کراس سکشن 1 در ساحه اکسپنشن است. ساحه کراس سکشن 2 و 3 این به نام باندینگ کراس سکشنز یا سکشنز میگن. باندینگ به مطلب که پل باید در بینی قرار گرفته باشه و کراس سکشن 4 در کانترکشن ریچ است یا در کانترکشن. نصابا وقتی چرا کانترکشن ریچ و اکسپنشن ریچ یا ایریا چرا رخ میده یا چرا با وجود میاد در ساحه پل. این نصابا ما و شما اگر در این قسمت ببینیم پل میبخشین ریور بین اینی بانک و بین اینی بانک است، اما اینی اندازه از A الا B و از C الا D. اینی embankment encroachment یا abutment encroachment یا برآمدگی یا دستاندازی به داخل چی است یا به داخل ریور است. این باعث چی میشه؟ این باعث تغییر رژیم در یا تغییر رژیم فلو در چی میشه یا باعث تغییر رژیم جریان در داخل ریور یا دریا میگردد. چی رقم است؟ مثلا این اگر بر حالت طبیعی می بود پل آب از این قسمت ها هم عبور میکرد، این قسمت ها که حال مانع است این از اینجا عبور میکرد، اما فی الحال این قسمت ها لاک شده است. این قسمت ها دیگه چی است؟ مانع در مقابل عبور آب است. آب در این امی با انکروچمنت اباکمنت ها به داخل ریور باعث تغییر رژیم فلو شده. این چی است؟ اینجا ساحه فشاری ما ساحه طبیعی را یعنی آرتیفیشال کردیم، یعنی یا چی کردیم مصنوعی، یعنی حالت آب به شکل طبیعی عبور نمیکنه. این وقتی که از این قسمت عبور میکنه در اپستریم به نام هید واتر، صحیح میبخشین در چی در پل به نام بک واتر است. اینجا یک بک واتر رخ یا افلکس برش میگن. این بسیار مهم است. این نرسابایی بس انشاءالله ما همو چی را باز داخرم رویتان همو کتابش را چی کردیم در مولست کتاب ها براتان جاگزین کردیم در رفرنس ها، طوری که ما قبلا هم اشاره کردیم که ما نمیتونیم که در یک مدت کوتاه ما همه بحث های هایدرولیک و هایدرولوژی را ما مکمل بخوانیم. به او اساس ما بعضی قسمت های مهم شده اینجا یادآوری میکنیم، اما دیگه به مو خاطر ما بر شما میگیم که در رفرنس باز در رفرنس هایدرولیک خود رفرنس قوی‌تر بسیار چیکی است و نمو خود رفرنس در HEC-RAS است که شما میتونین به اینجا بنا اپلیکیشن گاید یک قسمت است، یوزر مانوال است. از این قسمت ها شما ایره که کلیک کنین اتوماتی باز میکرد. مثلا ما در یوزر مانوال کلیک میکنم، اما یوزر مانوال قدر مهم نیست نظر به که ما در اپلیکیشن گاید برام سایس یا در کمپیوتیشن. این نصابا در قسمت ای وقتی که ما ایره رژیم فلو را تغییر دادیم یا جریان تغییر دادیم، این نصابا در اینجا شما میفهمید که از یک حالت به حالت دیگر برمیگردد. مثلا ما اینجا اگر قبلا داشتیم
ساحه مثلا اینجا اگر رژیم طبیعی در دریا ساب کریتیکال بود، سوپر کریتیکال بود میبخشید، حال در قسمت ساب کریتیکال است. اما در اینجا فشار زیاد است، در اپستریم ساب کریتیکال است، در این قسمت سوپر کریتیکال است، در اینجا پس چی است؟ ساب کریتیکال. این چی است؟ اینجا یک فشار ما شما، یعنی یک فشار مصنوعی، یعنی ما شمایی را باعث شدیم ایجاد کردیم. اینجا این فشار علتایش، اولین علتش ما مداخله در حریم طبیعی دریا بود که ما ابکمنت داخل دریا بوده. خب این صاحبا یک کس سوال میکنه خیلی ما در اینجا اینمی کارا همه که مشکلاته، ما چرا از اینجا تا اینجا پول نگیریم؟ همین سوال کسی این صاحبا چی نظر دارید؟ اقتصادیات اینجا مهم است. ما یک گپ اول براتون واضح، اگر زمین حریم طبیعی دریا را کلش پول بگیریم ضرورت با هیدرولیک نیست. هیدرولیک دیزاین دیگه ضرورت نیست. طوری که هیدرولیک از نامش هیدرو و از دو کلمه یونانی هیدرو و لوکوس، یعنی آب در پایپی مانند است که دمو پایپ است. پایپ به شکل اوپن است، به شکل چانال است و در هر چیز ما مطالعه او را در اونجا فشار است، سرعت است، رفنس است، اما پارامترهای هیدرولیکی که است او را باید مطالعه کرد. اینمی است. این چی است؟ اول اقتصادیات ما بسیار مهم است، فاکتور اقتصادی بوده. چرا ما شما ای را که به حساب به داخل دریا ما ای را دستاندازی میکنیم یا انکروچمنت میکنیم، این است که ما لنت پول ما و ای پول ما توتال سپان ما چی میشه؟ کوتاه میشه. آپریشن اند مینتیننس کاستش کم میشه. اینمی و جور شدنش تایم کانسترکشنش هم کم میشه. اینمی کلش همون مزایای است که ما اینجا وقتی که اینی کارا را کردیم اینجا باعث ما، اما وقتی که ما و شما حالت طبیعی یک دریا را تغییر میدیم در اونجا تغییرات دیگر ما به وجود میاریم که از اونمو تغییراتی که ما به حساب من مید یا به حساب مصنوعی یا ایجاد کردیم باعث تغییر رژیم جریان دریا میشه. اینمی ساحه انجینر صاحبا وقتی که اینجا ما گفتیم بکواتر یا افلکس، این بسیار یک بحث مهم است. این را باید این حد مجاز داره، الویبل افلکس اور الویبل بکواتر انجینر صاحبا. افلکس در سیستم های هیدرولیک دیزاین ایندی یا یوکی افلکس میگه انجینر صاحبی، در ذهنتان باشه. اما در سیستم های امریکایی را بکواتر میگه. افلکس و بکواتر یک دو کلمه مترادف است. این نرسایبای بسیار مهم است. الویبل افلکس یا الویبل بکواتر کسی میدونه درباره این یک چی است؟ انکریجمنت است. شمالی که میشه سرعت راسته میشه یک مقدار ارتفاع بالا میره. بله، یک مقدار ارتفاع آب در اپستریم بالا میره. در اثر کم شدن سرعت این. بالکل، در اثر تنگ شدن مقطع اینجا پاندینگ رخ میده، بالا شدن آب، جمع شدن آب. اینجا ساب کریتیکال میشه، باز آستا از این مقطع که عبور میکنه اینجا یک فشار باز ولاسیتی. دیگه پارامترها رو انشاءالله ما براتون میخوام که تقریبا در اینجا 30 پارامتر بالاتر هیدرولیکیست در فوت که باید کلش مطالعه کرد. این قسمت این نرسایبا این بکواتر یا افلکس این نرسایبا این حد مجاز داره. حد مجازش چی است؟ که از حد مجاز باید بالا نشی مطالعه باید بکرد. چی رقم؟ یک چندین پارامتر عمومی شما براتون میگم، شما میتونید در رفرنس ها براتون میتونم تا او به دیتیل بخونم. اولین در اپستریم بهای فسیلیتیز بعد ضرر یا تاوان واقع نشود. چی مانا؟ یعنی آب ما در افلکس ما باید در اون اندازه بالا نشه که امبانکمنت ما را دیگه استراکچر ها ریتنینگ والا از ریتنینگ والا بالا ببر. صحیح این نصاب دیگه نمو امبانکمنت مسئلهش بسیار مهم است. وقتی که رطوبت این قسمت ها اینجا آب جمع میشه اینجا در اینجا چی میکنه؟ سیپیج یا آب به داخل چی نفوذ میکنه؟ به داخل خاک امبانکمنت، ماتریال امبانکمنت. این که وقتی ساتوریتد شد یا مشبوع شد این نصاب اینجا لغزش
یا سلایدینگ رخ میده، یعنی به اپستریم هایوی فسیلیتیز ریسک باید واقع نکنیم. هر چیزی که از در اینجا خانه است، ملکیت های مردم است، آب که 50 سانتی بلند میشه میفهمیم بسیار جا را چی میکنه زیر آب میشه، در 50 سانتی در 1 متر خود بسیار جا زیر آب میشه. صحیح این نرسه شاید در اپستریم زمین های زراعتی باشه، شاید در اپستریم در قسمت از کانترکشن بمونه، شاید خانه مردم باشه، شاید پارکینگ باشه، شاید پارک ملی باشه. باید این چیزا رو مد نظر بگیریم. دیگه این نرسه با وقتی که ما از افلکس یا بکواتر گذشتیم، دیگه کارهایی که آب بین سکشن کراس سکشن 2 و 3 عبور میکنه این نرسه با این باید مطالعه کرد. مطلب گرفتیم این نرسه یکی از این قسمت از این دو کراس سکشن در پل بسیار مهم است. این دو کراس سکشن مربوط به دیزاین هایدرولیک پل است. وقتی که از اینجا عبور میکنه این نرسه با شما ولاسیتی مجاز allowable velocity under bridge این نرسه در زیر پل ولاسیتی مجاز است. از حد که بالا میشه باز یا بعد هیوی پروتکشن ورک بکنیم یا بعد چی کنیم یا بعد ولاسیتی را کم بکنیم که او زیاد مثلا بعد یا وایر را به حساب لنت پل زیاد کنیم، فاصله بین پیرها را ادجست بکنیم، نوعیت پیر به خاطر هم در سرعت هم به خصوص در بکواتر هم بسیار رول داره. صحیح اما در ولاسیتی به خاطر چرا بستگی بر پروتکشن ورک یعنی اونجا سکاور رخ میده رو هم باید ما مطالعه. دیگه کارهایی که مثلا ما شما نوعیت مواد متریال کانستراکشن باید اونجا که استفاده میکنیم تکلیف. مثلا ما کانکریت گرفتیم به خاطر پروتکشن ستون مسنری میگیریم یا ستون پیچ سایز یا ریپرپ میگیریم. مثلا کارا است که ما انشالله او را باز در وقت در جریان مدلینگ را انشالله مطالعه میکنیم. دیگه ساحه اکسپنشن است این نرسه با وقتی که ساحه کانترکشن یعنی وقتی که آب چکت در ساحه تجمع کرد یعنی او بعد وقتی که خارج میشه پس چی میکنه اکسپنشن میکنه یا تیت میشه سایز یا را چی میگه در انقباض انبساط سایز اینجا منبسط میشه سایز این ساحه انبساطش است که این ساحه باز در اینجا ما شما اقدر ضرورت نداریم که این ساحه را مطالعه ساحه مطالعه ما کانترکشن یا اپستریم. نصابا میایم این پلان پل بود که ما این را حداقل گفتیم اینی قسمت ها که از انجینر صاحب از این ساحه تا به اینی ساحه اینی را چی میگه این نصابا این که آب الله کنه یعنی آب از اینجا دیگه گذر نمیکنه. نه این از ابسترکشن خاص این را در مدلینگ پلی را چی میگه این نصابا کس گفتم میتونه از اینجا این ساحه که دائم لاک است یعنی از اینجا دیگه آب گذر نمیکنه. اینی را ineffective flow areas این باید مطالعه گردد این تاثیراتش تا به بالا در اپستریم که ineffective flow area تا کجاست. اما ما شما معمولا 1 متر الا 2 متر دورتر از ساحه کراس سکشن ineffective flow areas تا امتداد چیزی که سرک است امبانکمنت تا این ساحه. خب این پلان بود. این نصابا اینی امبانکمنت است سلوپینگ یا سرچ سلوپ امبانکمنت است این نصابا این خود سرک است کارجویس اینی را اینی سوار به خاطر اشاره اینی را انجینر صاحب این امبانکمنت که وقتی به طرف داخل کراس سکشن پل چی میکنه امتداد میابه انجینر صاحب اینی را سلوپینگ میگه در مدلینگ پل. این معمولا مربوطی در خود HEC-RAS اونم کمیونیتی نداره باشه در منوال و در کتابایی که HEC-RAS بالا HEC-RAS نوشته شده یا اونم ریسرچ پیپرها او را توصیه کرده وقتی که ما شما ابارتمنت تایپا داریم معمولا vertical wall with wing walls without wing walls و spill through. اما ما شما وقتی که میگه ورتیکال وال شما استفاده میکنین سلوپینگ در مدلینگ تون چی ایگنور کنین او رو مد نظر نگیریم. اما ما میگم نه بعد مد نظر بگیریم بدون از اینکه ما ورتیکال وال صحیح استفاده میکنیم اما به خاطر سلوپینگ
ساید سلوپ های امبانکمنت ما او را باید پروتکت کنیم. انمی و اونمو یک موانع در مقابل جریان است که باید مد نظر گرفته شود. صحیح انجینر صاحب؟ این انجینر صاحب لانگ سیکشن پل است انجینر صاحب که ما پل به ای یا در کراس سیکشن 2 یا 3 را مد نظر گرفتیم در این قسمت. انجینر صاحب این ساحه پل است که های فلر لیول است یا اچ اف ال است. انجینر صاحب اینی ساید سلوپ است که به داخل چی آمده، اینی سلوپینگ است. این تاپ الیویشن است، تاپ الیویشن اور گردر باتم که انجینر صاحب در مدلینگ باز بسیار ضروری. اینی تاس انجینر صاحب تا الیویشن است. این هم ای رایت لفت اباکمنت است و ای رایت اباکمنت است. از اون این قسمت ها ما شما ان شاء الله ایره به خاطر مدلینگ ما در مد نظر گرفتیم که بعد مطالعه دارم. دیگه انجینر صاحب سکشن ارضی است در پل. خود در این ساحه پل در پلان ما یک سکشن ای رقم گرفتیم. این به خاطر که در مدلینگ ضرور است. اینی مهم است که اینجا اونمو 2 سکشن آمده، 2-3 که با هیدرولیک دیزاین ضروری است بسیار زیاد. انجینر صاحب برج ویت است، این بسیار ضروری است که ما شما بدیم. اپستریم دیستنس این را به نام دیستنس در اونجا تانا میگه، اپستریم و داونستریم نمیگه، فقط به نام دیستنس. اینی فاصله از ساید سلوپ که رفته در قسمت تای از تای ساید سلوپ تا سکشن تا ایج پل. این انجینر صاحب اینی رست چی میگه؟ دیستنس یا اپستریم دیستنس و داونستریم دیستنس. نصاب انشالله ما شما مکمل بحثا را بسیار با دیتیل انشالله در مدلینگ در جریان مدلینگ را انشالله میخوام. این خوب بود که شما در اقل ما میفهمیدیم، اما خوبتر بود بعض اصطلاحات بعد روشنی سرشان. خب میام اینی انجینر صاحب HEC-RAS ما می مدلش 506 است که 506 از 504 از 3 به بالاتر، یعنی نرسابی را در مد نظر از 3 به بالاتر توانایی چی راسمپر بالاتر شده. شما میتونین کارهای را که قبلا در سیول 3D یا در دیگه بسیار برنامه ها بود که ما سرش کار کرده بودم یا در GIS برنامه GIS که در اون ما به حساب جیومتری پول می ساختیم، بازو را اینجا آوردیم، بسیار می آوردیم، بسیار یک پروژه کلان بود، وقت گیر بود. حالا از ورژن 503 به بالاتر کلش این توانایی را داره که در راسمپر مکمل جیومتری شما دیولپ بکنه، اگر او 1D است یا 2D است. میان انجینر صاحب اولین کار که از آپشن انجینر صاحب از یونیت باید ای را چی کنیم؟ سیستم اینترنشنال یا SI. صحیح؟ ای را باید از دیفالت باید انتخاب بکنیم که ما شما متریک کار میکنیم، این کار باید اول بکنیم. بعد از اون میایم در فایل به نام نیو پروژکت، به نام نیو پروژکت میایم انجینر صاحب فولدر خود معرفی میکنیم. در دسکتاپ میایم متار اینجا به نام HEC-RAS برج مدلینگ پروژکت این انتخاب میکنیم، نامش میتیم چی است؟ به نام ترینینگ پروژکت. سایز پروژکت این چی میکنیم؟ اوکی، یک قسمت یک استیپ ما جور شد. سایز بعدش میایم این صاحب بعدش میایم با GIS tool، بالای مینوی GIS tool کلیک میکنیم بر راسمپر. نفسا بی راسمپر است. حال GIS اینمی توانایی را پیدا کرده که ما مکمل کارا را در اینجا وقت ما اینی برنامه را خریداری کردیم بسیار با HEC-RAS این را ما خریداری کردیم با بسیار پیسه گزاف، اما اینی کارا را اینجا میشه ضرورت بود. اولین کاری که ما میکنیم اینجا چی میکنیم این صاحبان؟ از قسمت تولز به نام نیو ترین مدل. یس اون قسمت که میگم مگه شما پروژکشن خود معرفی کنید. صحیح؟ نت داری این صاحب که ما مو ایمیجری اینجا، یعنی بالا ایمیجری بالا همه چیزا شما اینجا استفاده میکنید. ما اینترنت خیلی داشتیم چند گلون امروز خشک میشه زود که از چای نیست یا خیلی چیزم نیست. خب اینم است. از این قسمت میایم این نرسا پروژکشن چی خودم معرفی میکنیم برش. اینجا بیایم
نه صحیح پروژکشن اتومات ما در جیایز ایره دیولپ کردیم نه اینجا میبینید پروژکشن WGS 1984 دیوتیم زونی 42 اون فایل را که در ارکمپ کار کردیم وقتی که در ارکمپ کلیپینگ میکنی یا دیفاین پروژکشن میکنی اتومات اینمی در اونجا اضافه میشه به نام PRG سایز ما او را نشان میتونم براتون اپلای اوکی حالا شما میتونین چی تنه ترین مدل تونه اد کنید از یک قسمت مثل سیوال 3D به نام اد سیم آیکان و سیم لوکیشن اینا قسمت میام پس دسکتاپ هنا یک قسمت ساحه ولایت ننگرهار آوردیم اینو اوپن میکنم و میگیم کریت کلوز هنا صحیح هنا ریوارس یک ساحه از ولایت ننگرهار ما شماست خب اینترنت کانکت نشد خیلی نه کانکت ضعیف هست نه اینجا بخی کانکت نیست روز با کامپیوتر خودم یک بسیار دادم نشد چی مشکل پیدا کنم فقط من آپشن ایمیجری را نشان میدم که این cannot connect یک دارم یک چی کنم که این سایز چک تغییر بدم اگر پاسپورتش تیار هست اینجا نه؟ همون فارگات بگه این صد فرس سر خواه ما کجا رفتم فارگات اینا فارگاتش کردم فراموشش کردیم سر کانکت بزنیش چی هست اینجا هست پاسپورتش؟ کانکت پاسوردش چی بود؟ آی نفهمیدیم که اون پروژکشن هست آره در آخر برات بگه ما سوال کردیم روز آی چی آی وای 11 تا او رو در این هستی ما سوال کردیم ما از یک جای دیگر از اینترنت پیدا کردیم درس هماش خیر نه اینترنت سکیوریتی چیزی چی هست باز این هست آی سه تا یا سه تا تریپل هست وای 11 تا 2 این اصلا اینترنت امروز ضعیف از خودش نه اینجا مطلب ما چی بود که اینجا کانکت نمیشد از ضعیفیش قدر ما چی نمیکرد کانکتینگ آنیم کانکتینگ کدام سور زدین این اصلا که کانکت باید نشد والا ما امروز در خانه بسیار اینا سکسیت نوشته است که چی؟ کانکت نه حالا باز این را تبدیل کنیم یا تبدیل میشه نه دیگه پس نه مشکل نیست وای فای شیرینگ چی تست ای از این میشه سه دانه آی بگیریم استاد سایز کلش در کپیتال کنیست نه وای 1182 این را تبدیل هم کنم میشه یا نه نه ولی خب نه سایز چرا نمیره رو در خانه هم نگرفت چی میگن؟ بعض وقت که اونجا پاسورد تغییر بتین از دیفالت بازی را نمیگیره بالکل این تجربه را ما دارم شما این نصب ندارن اینترنت؟ نه والا نصب توصل نشته؟ استاد این تبدیلش کنم 1 2 3 تا 9 و 1 0 10 یعنی حالا بگوین چی هست؟ 1 2 3 تا 9 خب باز 10 1 0 دم باز تکرار کن یا صفر بر 1 0 یعنی که 10 دیگه next نه ما میگم ما درسای سالای 2003 چی واره نشه آفیس و ویندوز واره نشه وقتی که اونجا یک چیز میامد استادا باز میگفت که نمی مربوط به اینترنت است ما میگیم که مربوط به اینترنتش هم اگه میدیدیم خوبتر میشد اصلا من تو مالا اون در خانه ما میدم از چیکار نیازمون نمیشه اصلا اینترنت شاید مشکل داشته باشه که اینجا هم صحیح نشان نمیده ایرپلین مود بزن پس چیزش کنم ایرپلین مود زدی خب نظر اگه چی نیست مشکل نیست خیره خیلی ما رستوک میکنیم نه این نصب وقتی که در اسمپر آمدین از این قسمت میتونین شما مثل در GIS چی کنین
چی را اد کنین مپل ایمیجری را خیر ببینه از اینجا مپلیر اینجا میایم اینجا نصابا اد مپلیر سایز ببخشم چی شد اد ایمیجری نصابا سایز یعنی ما مثلا جی آی اس آن میکنه یعنی اتومات داریم مثلا جی آی اس ورلد ایمیجری سایز یعنی ایراد میکنیم اوکی سایز امو پروجکشن به می ضرور است که شما باید ایمیجری در چیتان ورله شود بالای ترین مدلتان سایز یعنی اولی نیا اونم یه آپشن اینترنت شد چی کنیم نه این مهم بود خب شما بالا ایمیجری کار میتونید اینجا کنج مرسال این همی منطقه اون ورله شد بالای چی مثلا نیره آف میکنیم نه این همی ورله این بسیار خوبی چی است که چی جایس چی میکنه یعنی شما میتونین بالای مپ کار کنین این بسیار براتون مفید واقع میشه و بسیار مو اساسیات کارتون بسیار بالا میبره سنسیتیویتی و مو دقت اکوریسی تون اینجا این نرسو اگه شما بیاین جایس ایمیجری یک خوبی دیگه که داره هم اپدیت است در افغانستان و هم رزولوشنش بسیار بالاست میبینین شما جی آی اس ایمیجری برای جی آی اس اونجا میتونم که گوگل ایمیجری هر چیز را خواهید نرسا رو این را ما آف میکنم چرا که این وقت گیر است این دانلود میشه مکمل وقت گیر زوم اوت میکنیم دانلود میشه این دانلود میشه اتومات دانلود میشه با مورد زوم اوت سکیل سایز سکیل جی آی هر برنامه سکیلش با زوم اوت متعلق است برنامه جی آی انتو نمیتونی که میتونی سکیل برش چی کنی دیفاین کنی که از امی سکیل بر ما چی بکن اما او را در مپ مربوط به زوم اوت است خب ما ای را چی میکنم آف میکنم ما ای را آف میکنم که وقت گیر است انشاءالله ای چی را شما دیدین یعنی ایمیجری را که شما باید چی تو ارد بکنین از کجا از قسمت ارد میتونین دمی رسم پر الاینمنت هر چیز این از طریق شیپ فایل میتونین چی میگن برش اد مپ لیر از این قسمت اینی مکمل جی آی اس فایل چی است جی ام ال اس اچ پی وی آر تی شیپ فایل معمولی ترین فایل جی آی اس است یعنی ما خودم در ایره دم برنامه دم طلای چیه پوش کردیم خب ایره ما پس بند میکنم این نرسا ما کار چون در اینجا رزولوشن ترین مدل ما بالاست ما میتونم در اینجا کار کنم بخاطر که این وقت گیر است خب این نرسا حالا میان ما ایرم بند میکنم ایره چی میکنم ایره ریموو لیر میکنم ما میخواهم که اینجا مدلینگ خود شروع کنم بخیر سایز از این قسمت میام اینجا نرسا add new geometry size برنامه geometry size ایره چی میکنیم اوکی اینه یا آمد ریورس را سلیکت میکنیم و رایت کلیک چی میکنیم ادیت میکنیم از این قسمت از طرف بالا و طرف پایین حالا چی خوده سنتر ریور خوده یا الاینمنت ریور خوده چی میکنیم نه از بالا با پایین مشکل نیست اما سکشن از کراس سکشن باید تمام سیستم سایز ما از این قسمت شروع میکنم کار کنم الاینمنت ریور خوده برش معرفی میکنم size rich bridge okay size بعد از این نفس رو بیره چی میکنم میره میبندم چی میگم بیره اینجا قسمت رایت کلیک ایره چی میگم stop editing یا save بعدش میام اینجا نفس رو در چی در بانکس رایت کلیک چی میگم edit geometry بانک قسمت های علاوه دریا سایز خواهی را جایی میکنیم که موقعیت پول ما اونجا است
نه کل ریواره تا مو ساحه را که ما مدل میکنیم بسیار اونمو حداقل اونمو 4 کراس سکشنش ما بدیم چرای بالای رژیم فلو تا اینجا دبل کلیک نه یک کلیک میگیم دوبارهش بیاد نه یا اینتر یا دبل کلیک تا آخر نه در بانک میگم در بانک باز کاس ریوار ولی بشه و یک کلیک میگم چی رقم ده کلیک نرسه مطلب من گرفتم خیلی این میاره کار کرده رایست نه بانک ها بانک است بله بانک گفتم دبل کلیک نمیشه نه دبل کلیک شد در کجا؟ ریوار خلاص میشه این طرف کردید ما تو اون طرف این یک کلیک کرد دبل کلیک نه دبل کلیک داخل انتر یا دبل کلیک سیم است اینم چی میکنیم ایرا بند میکنیم در قسمت میم استاپ یس حالا حداقل ما 4 کراس سکشن اما ما میتونیم به خاطر دقت چی هر چقدر کراس سکشن بالا شود نزدیک شود دقتش بالا میشه مثلا خب اینجا میم به نام کراس سکشن سایز رایت کلیک ادیت لیر سایز جومتری مثلا کراس سکشن اول ما سایز میارسم کراس سکشن دوی ما دیگه میشه ریزولوشن چند متر است ریزولوشن 5 متر است اینو مثلا نی کراس سکشن میره چی میگم میرم استاپ میکنم استاپ ادیت سیو سایز این شد فایل سیو میره بند میتونم بند کنم یا هم تو بند میره میام در ساحه چی که بند میکنم میام در جیومتری فایل میام جیومتری ادیت جیومتری دیتا را سایز از این قسمت میام از فایل دیره چی میکنم اوپن جیومتری دیتا به نام ترینینگ پروژکت این نرسو سایز اینجا نرسو تو اینجا کدام سوال انشالله نه نیست چیز اینجا خواهم مال پول خدا چی رقم مد میکنیم بین کراس سکشن بین دو بندک مثلا دو بندک کراس سکشن ما این قسمت است چی هست 1337 و 1887 سایز بین استاد ولی دقیق است یا دیتای سروی ما سروی بخی دقیق است سروی بسیار دقیق است اینجا میم این خب بخاطر ترینینگ پروژکت بود سایز شما میتو در ریال پروژکت باید سروی دیتا باشه با اونجا بالای دیم کار نکنیم هیچ وقت یادتون باشه سایز ما فقط ترین مدل براتون آوردیم از این قسمت میم چی اد میکنیم برای از چی از برج اور کالورد دیتا سایز آپشن اد برج اور کالورد خب سکشن از این بالاتر ما 1337 1338 چی 38 نه 38 بینی دو تا میشه نه مطلب انا گفتم مثلا ابستریم کم میکن نه 1338 پشت 1337 چند است 1338 است میتونیم مابین است کنیم چی را مابینش بین 1337 خانم بین 1338 و 1887 ما چی را گرفتیم 1338 را گرفتیم صحیح میتونید شما بین کل چیزی که اعداد است میتونید چی میگن لیمیت است صحیح اما بین نمی دو کراس سکشن این نرسو ما کراس سکشن اد کردیم نرسو ساحه ریوار ما در قسمت است ما اینجا میخوایم اولین کار را که ما میکنیم در اینجا دک رودوی دیتا خود اد میکنیم از این قسمت میایم خب دیستنس کدام دیستنس است یادتون است خیر از نه از سایت سلوپ تا structure face or bridge face the upstream and same symmetric to downstream فاصله ما را منیمم معرفی میکنیم بعد شما میتونید برای خود دقیق اون را معرفی بکنید من منیمم معرفی میکنم 2 متر یا مثلا این را معرفی میکنم 6 متر صحیح خب ویت بریج ما تا که در کراس سکشن براتون نشون داده من نه ویت بریج ما اینجا نرسون any distance بود چند است 11 متر میکنه wear coefficient default است ایرا خود برنامه بعدش evaluate اگر کدام یعنی وار تاپینگ اگر رخ بده اتوماتیک خودش اما ما به خاطر وار تاپینگ پول دیزاین نمیکنیم صحیح خب اولین کار را که میکنیم این نصاب استیشن های خود معرفی ما شما در اینجا ما اما برنامه را تو باش کنیم ما بر کار یک چیزهای خود دارم خب که اونم رو بر شما معرفی بکنم این نرسو بین استیشن است
استیشن 1 2 3 4 5 6 حداقل یعنی لو کارد است زرد لو کارد است و سرخ های کارد است صحیح که های کارد ما در پل افارل سرک است یا تاپ لیول سرک است خیلی این حساب اینی را با منوال برش معرفی میکنیم صحیح صفر ما بخوام چی را بیارم کروسکشن میارم صحیح صفر ما میخوایم از این اینجا مکمل چیزی که بشه از تا آخر مورد صفر بعدش ما شروع میکنم در کجا دیگه شروع میکنم من در قسمت در ساحه نه چند است در ساحه اینا مکمل 70 خیلی چی 70 بعدش هم 70 در های کارد لیول در لو کارد لیول استیشن سیم اما فقط الیویشن ها رو تغییر میدیم صحیح این نصبه بعدش کراس سکشنه 70 جمع 11 یا نه 11 او خو عرض سرک دادی عرض پل دادی طولش را جمع میکنی 70 مثلا پل 20 ما هیچ جمع نمیکنم ما میایم ایره در ساحه در این ساحه برش معرفی میکنم چند است 106 چند مثلا دست 100 در های کارد در لو کارد آخرش 250 صحیح تا اینجا مدل میکنم ما تا آخرش آخرش از صفر نمیگیریم نه چرا ما از این طرف شروع کردیم صفر چرا استیشن داره این استیشن هاست بالا استیشن ها کار میکنم صحیح این نرسای با ما سینتیفیک سلوشن علمی این وقتی که اد کردی خودتون دانستی که لنت توتال سپن تا جمع کو بالایی در اونجا چی تا آخری یعنی ساحه استیشن لوکیشن اباکمنت لیفت اباکمنت است و اینی رایت اباکمنت است صحیح است چرا دو طرفی تکرار شد در های کارد و در لو کارد بیایم های کارد خود ما اینجا معرفی میکنم در 578 معرفی میکنم چند 578 اما در سرک افارل است این نرسا بود وقتی که ریال مدل میکنن افارل در سرک در اینجا مدل معرفی میکنن صحیح این نرسا با چیز سوال کنه دارن ها چیز خاص پشتان پوتم نیست نه لو کارد ما زیرو معرفی میکنم زیرو های کارد خدا میبخشن لو کارد خدا در ساحه پل در سکشن پل از 2 متر از 578 منفی 2 چند 76 576 نه فریبورد انجینر گردار مثلا از چی تا گردار است کنترل سی کنترل وی 0 لو کارد 0 سیم کپی تو داونستریم خب این شد خود ما در این سوال مدل کنیم بسیار ساده علمی و واقعی صحیح میرم دیگه مطلب ما باید که باید سنتیفیک به مخاطره که ما باید علمی کار بکنیم صحیح یک خود در ویدیوهای یوتیوب زیاد هست اگرچه ما شما او را دیدن میتونیم ما باید اینجا هم علمی پیش بریم صحیح یعنی بایس دیزاینر باید یک کسی هست به خاطر ریسرچ پیپر خود یک مدل میکنه یک کسی هست که به خاطر پروژه دیزاین و سرنوشت پروژه دست صحیح حالا میان چی میگیم پس سویل سلوپ امبانکمنت سویل سلوپ معرفی میکنیم مثلا یک به نسبت چند صحیح ما مثلا یک به نسبت 5 6 میگیریم چرا معمولا در سرک 4 6 معمولی است صحیح این است اما این مربوط به جیوتکنیکال و به سیفتی مانوال جیومتری میشه که سیفتی مثلا که باید سویل سلوپ باشه که اگه موتور پایین بره پس اونجا بالا آمده بتونه مثلا نظم این رو که این سویل سلوپ این معرفی شد این نرسا از جیومتری از دک میبخشین یا رودوی را ما معرفی کردیم بعدش پیارا را صحیح پیارا خب پیار یک معرفی میکنیم در اپستریم استیشن سیم این نرسا چند است در اپستریم این نرسا 50 60 70 80 خیر 80 و 80
یعنی در اپستریم و در داون. اگر در اسکیو باشه باز جمع تفاوت گرفت. اینی باز در اسکیو اگر باشه در داون استریم استیشن تا چقدر که انحراف کرده به فاصله را بدن. یک اسکیم هم کار نیست. حالا خب نمیشه ما در ویدیوهای خود یوتیوب رو هم اد میکنیم ان شاء الله. صحیح. در اسکیم چه رقم مثلا است؟ اسکیو باشه اپستریم سکشن در اپستریم در یک لوکیشن است، داون استریم در دیگر لوکیشن است. یعنی انمی فاصله استیشن ها تغییر میکنه، نی زیاد میشه یا کم میشه، یا رایت اسکیو است یا لفت اسکیو. دراوینگ هم فاصله بله استیشن 70 مثلا 80 میبود باز 90 میشه، اینش 90 میشه. صحیح. حالا پیر ویت ما 2 متر است. صحیح. در های کور لیول و لو کور لیول الیویشن. های کور الیویشن ما چند است این نصابا؟ لو کور ما چند است؟ 0. های کور ما چند است؟ 578. 578 یا فارل ما صحیح. کاپی تو داون استریم. چرا؟ دیگه چی هست؟ سم. اوکی. مال براتون میگم یک دقیقه. صحیح نصاب والی براتون میگم. این نصاب ای دیبریس است. ای بسیار مهم است. ایران ما فلوتینگ ماتریال. چی است؟ ما فلوتینگ ماتریال اور دیبریس. ماتریالی که آب با خود او را انتقال میتن. صحیح؟ چی است؟ دیبریس ویتا و دیبریس هایت برش معرفی میکنه. همین مواد اندازش معلوم باشه. اما وزارات باید مطالعه شده باشه قبلا یا اویدنس یا در اونجا مشاهده شده باشه که این مثلا قبلا نمی چی آب همراه خود این چیز را انتقال داده. هر چیزی که هست، سنگ، چوب، فلوتینگ ماتریال در آب چیزی که هست. درخت بسیار مهم است. درخت ها وقت مهم باز بسیار خطرناک است که فاصله بین یعنی فریبورد تا من باشه بسیار مخالفت بسیار کم باشه. تا وقتی که چی میکنم فریبورد به خاطر دیبریس ماتریال باز خودش تغییر میکنه. مثلا اگر شما دیبریس داشته باشید در قسمت باز بعد به اندازه اینمی فریبورد باید باشه جمع کنیم با نظر های تو بیتی و حجمی را گرفته با چی فریبورد مجازه کش جمع کنیم. اگر نباشه بستانو فریبورد میگیریم. صحیح این حسابا. حالا اینجا ویت ما مثلا 3 متر است و هایت ما مثلا 5 متر است یا هایت من 3 متر است. 3 در 3 صحیح. اوکی. حالا چی اینجا با متر بود یعنی که جمع شده ایش هست. خیر این را آن میکنیم. صحیح آن یس 12 اوکی یک دقیقه چی کنم. خب این را معرفی کردیم. ما براتون حالا چی میکنم نه حالا پیر دیگر را معرفی میکنیم. صحیح این را کاپی میتونن ما میگیم اد میکنیم. نه بخی صحیح. سنتر لاین ما چند میاد اینجا این نرسم 90. خیر ببینیم چرا سکیونس ما اردویش در اپستریم و در داون استریم 90 است. صحیح. خب پیر ویت ما 2 متر است. های کارد و لو کارد. لو کارد میبخشین 0. های کارد ما چند است این حسابا؟ 578. صحیح. کاپی تو داون استریم سیم. با استاد می های کارد از دیتا استریم چه رقم پیدا کنه؟ در استریم های کارد در استریم خب بسیار خوب. در استریم لو کارد تا نه بید استریم است. های کارد های کارد تن انجینر صاحب تاپ اپارتمنت است. تاپ میبخشین سرک است. حالا میراث شما میتونید 588 بگیرین چون پایین ما اینجا بود. چرا 0 گرفتین لو کارد؟ ما اینجا رساندیم. اینجا وقتی که 0 گرفتی چی میگه بعد؟ اینجا اول ایران براتون می. اگر ایره برش معرفی بکنی نه. در اینجا ایله بشن رو میتونی اگر 0 بگیری یعنی بن کراس سکشن شد اینجا پلات شده. اینا به مؤخری حدتی میرسه خود. جایی یعنی به صفری 0 خدا اینجا صحیح. یعنی که 0 بتی مشکل نیست. 0 هم باید بتی اگر ایله بشنش ما یعنی من 568 تا برش میتونم مثلا در اینجا میام 500 هیچ سیم است 568 کاپی تو داون استریم. صحیح. موضوع استاد سر اختفای خود پل باستاسی نه بسیار هم این شکل باید دیر شود. صحیح هیچ مشکل نه. صحیح این چی است؟ اینی را داتا میتون است. ما داتا ما صفری برش معرفی مطلب گرفتیم این داتا است. پیاره خدا چی کردیم؟ حالا چی را آن میکنم؟ خب دیپرس با پیاره دوم ای را معرفی میکنیم. اپلای 3 در 3 صحیح.
این همه اندازه آن. جمع شده یا. مواد اندازه گیری میکنن. بله ها. مواد را که فلت که میانه نه؟ خب برای پل ما زیاد است امکان داره نه. عرض زیاد شه. این و وایدش چی باشه؟ میلیمتر متر. متر است از آه. اوکی. باشکی چرا آن نشد؟ آن یس مثلا 3 را میارم در 6 من در 5 را میارم در 6 تو باشکی خود چطور آن نشد؟ سایز پرابلم است. نه نه ساز خورد نشد ساز آن بیون موف یس خب او وقتی که مدل کنیم نه من دارم ایرا که رن کنیم نه سایز رن کنیم نه سایز ایران مثلا 5 و 6 سایز اوکی سایز خواه بیر دیگریس سایز اوکی خواه میان این اصاب سلوپینگ ما گفتیم که مسئله بسیار مهم است سلوپینگ خود اد میکنیم سلوپینگ چطور اد میکنیم اینجا میایم اکسل رو باز میکنیم یعنی این است اول لفت و بعدش رایتش رو معرفی میکنیم دامنا تاپ الیویشن دیدین باتم گردر یا تاپ اباتمنت تا الیویشن قسمت پنجه چی سایت سلوب ما این در دیمم تا میگیره سایز یا دست امباتمنت خیلی را معرفی میکنیم استیشن اول ما چند است انجینر صاحبا 70 چند 70 لوکیشن چین در های کار لیول سایز و صفر کردیم. میبخشیم چند بود 70 سایز خب چقدر مثلا نظر به مساعد سلوب را که شما جمع کردین امرایش میبخشیم نسبت تناسبش نسبت شکن شهر مثلا 7 متر است این 7 متر رو طرف میره در قسمت تو مثلا 77 سایز رو جمع میکنه خب الیویشن اولیشه انجینر صاحب اینجا ما براتون گفتیم چی است اولیش اباتمنت تاپ الیویشن اور گرتر باتم الیویشن ایرا برش معرفی میکنم این قسمت الیویشن خیر ببینیم زیر چند 576 خیر ببینیم 576 دیگه تایش معرفی میکنم در این قسمت صفر گرفته بودیم دو دیگه. نه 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 در اینجا صفر نمیگیرم در اینجا چند ریال 570.5 570 چند بود؟ 5 کاپی تو داونستریم اوکی این قسمت استیشن نفهمیدم ها؟ همین قسمت که افتا که جمع 70 کرده یا این رقم میکنم یا در چی را یک رقم من براتون معرفی میکنم سایز این میره 77 نمیکنم میره 73 میکنم سایز کاپی داونستریم سایز سایز ها چی را نفهمیدی نصف سلوپین که نظر به سلوب در وقتی که شما سایت سلوب رو برش معرفی میکنین اون نظر به سلوب فاصله از این قسمت تا این قسمت اکستند میشه جمع اینی فاصله این نظر به این سلوب مثلا ما 3 متر تایم او طرف قرار گرفت سایز خب این اوکی دیگه قسمت اباتمنت یک اباتمنت دو را اد میکنیم سایز استیشن از این طرف حال شروع میکنیم استیشن ما اینجا چند است 100 خیر ببینیم 100 منفی میکنیم 3 این طرف میام خیر ببینم 97 آله باتمش چند بود؟ 575 نه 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 گنگس شده نه 576 500 اینه به اینجا واضح برکم گفتیم به این اکسل چی هست؟ اباتمنت تاپ الیویشن اور گردر باتم الیویشن سایز علمی سنتیفیک از چی باید کار نگیریم از این قسمت باید سایز خب الیویشن ما چند بودی نسود این قسمت 501 مزاق باشه سایز 576 خب پایینش حال اینجا میبینیم چند است این نسود 570.5 570.5 خیر ببینیم کاپی تو داونستریم سیم نسود مدلینگ پول ما و سلام قسمت دیگه است بسیار آسان اینمی کارا رو شما میتونید از بریج دیزاین آپشن بسیار بخیر حسن کنید از این قسمت شما شاید کار نکرده باشین
این همین آپشن ما در ویدیو براتون کار میکنم. این بسیار ساده است، فقط اینجا کلیک میکنید تک تک تک. چه خوشی فهمم میونه. خب این سه کار دیگه شد. حالا اونم ineffective flow area رو معرفی میکنیم این مرسو با بعدش میاد. ineffective flow area رو معمولا در قسمت یا 2 متر بعد دورتر. اما ما در قسمت فکس میگیریم. چند؟ خیر ببینیم. چند است این مرسو؟ 70 خیر. استشان ما لفت 70 نه لفت نیست. ایرا لفت رایت پرفورمنس. لفت سیم چون کی برسته میکنه. چند است؟ 70 رایت ما 100 خیر ببینیم. الیویشن تاپ ما این قسمت ما 578 578 578 نه نداشت پرمننت یعنی که واقعا دیگه از اینجا بسته است دیگه. اوکی این مرسو صحیح این یعنی از یک قسمت به این طرف و از یک قسمت به این طرف این افکتیو فلو ایریا است. یعنی از اینجا آب گذر نمیکنه یا سرعتش بسیار پایین است، یعنی مد نظر گرفتن نمیشه. بعد یعنی این با برنامه خودت معرفی کردیم. همش با داون استریم این با اپ استریم بود. در داون استریم سیم است. شما سکیونس چند است؟ 70 100 استیشن رایت ما الیویشن ما چند است؟ اف ار ال چند؟ 578 و 500 اگر مولتیپل بلاکس اگر چیتون در پولتون در ساحه کریست کرو یا یعنی ورتیکال کریست کرو یا ورتیکال سکر واقع شده باشه یا مقر باشه معدب شما باز مولتیپل هم میگیرید. هر جایی که تغییر خورده رو برش میشه. صحیح از ما نرمال است مکمل صاحب را ماسکیو نیست در چی نیست لکر. اوکی این نصابی شد. فایل چی میکنیم؟ خلاص شد از قسمت. خب یک کار دیگه ما مونده در اینجا. چی مونده این نصابه گفته میتونیم؟ فاندیشن نه فاندیشن خب اپارتمنت شد دور بریج مدلینگ اپروچ یعنی که شما بالا کدام متدولوژی کار میکنید. همین رکم همینجا باید یک تشتی هم کنید یا کم هر بخش صحیح. انرژی استاندارد استیپ متد است اینجا نصاب که معمولا یعنی دیفالت است و برنامه خودش را حتما محاسبه میکنه. اما علاوه بر آن مومنتوم و یورنال خب مومنتوم انرژی استاندارد استیپس یک دیگه چیز هم داره. اگر شما وقتی که پیر نداشته باشین بعد معمولا باید انرژی استاندارد یا انرژی متد باید کار بکنید. صحیح. به خاطر معلومات زیاد اگر در انرژی متد یا استاندارد استیپس میخواید پلیز ریفر تو مانوال HEC-RAS مانوال. صحیح. خب مومنتوم وقتی که شما پیر را داشته باشین ما مومنتوم و یورنال مثلا واسپرو را ای از بسیار دیتیل بالا کار داره اما مواد بسیار معلومات زیاد کار ایران ای مربوطه ایرا چیک کرده ایرا فدرال هایوی دیولپ کرد. صحیح. ما یورنال و مومنتوم. خب در یورنال و مومنتوم ما شما باید در اینجا بعضی چیزا را داریم یا بالا اینمی کلیک کنین در قسمت براتون میاد. صحیح. اما این چرا یادتون باشه که ما تار جور کردیم پشتی اوکی کانسل اینا معرفی میکنم. نظر به چی coefficient of drag or CD و pair shape or K چی است؟ اینمی ضرایب ثابت برش معرفی میکنم. این از کجا میاد؟ اینا اینجا ما جور کردیم تا هیچ ضرورت نداره میرم نه انجینر سرور. صحیح. مثلا پیار ما سرکیولر است در مومنتوم. صحیح. سرکیولر است ضریبش چند است؟ کوفیشنت 1.2 سیدیش 1.2 نه دیورنال پیر شیپ اور که چی را اینا برش معرفی میکنیم کوفیشنت کارا یعنی ضریب یورنال. خب سرکیولر است 1.05 چند 1.05 صحیح. خلاص کار ما یعنی متدولوژی کامپیوتیشن خودم هایدرولیک دیزاین خودم برش میاد بند میکنیم. چی میکنیم؟ از این قسمت میایم جیومتری خود سیو میکنیم. سیو جیومتری از اینجا کارهای ما خلاص شد. کار دیگه این ما که مونده
کار دیگه همو چی است مانده تا بود از طریق تیبل میریم ماننگ رفنس برش میگیم. خب کانستانت اما معمولا ما قبلا گفته بودیم در بحث پولچک در چی که در ساحه بانک و اوور بانک ماننگ رفنس ما ثابت می باشه معمولا در قدر زیاد، اما در چی که است در ساحه استریم داخل استریم به متغیر است زیاد اونجا زیادتر وقتی که سیلابا و چی رخ میده اونجا زیاد مواد مختلف رو داره اونجا چی میکنه یا سټلمنت میشه یا چی میشه این نصاب یا شستشو میشه صحیح باشه. خب این نصاب ایره مرمری ایره سلیکت میکنم سیت والیو مثلا ایره بعد مانوال ما براتون دو قسمت گفتیم دو درس کالورت اون از مانوال استفاده بکنیم اینجا پیکچرش هم همه چیزش هست 0.035 صحیح اوکی بس های چی مام ده بالا سلیکت کردی کلش سلیکت میکنم اگر تماس رو را سلیکت کردی باز برش باید اگر متفاوت باشه ما اینا set value 0.025 و اینا معرفی میکنم same 0.035 صحیح رو اوکی میکنیم. یا کار دیگه ما مونده رفته با چی مونده اینجا نرسا با کس گفتم میکنه که دیگه چی مونده نگاه همین چی را پلا دوستایی جای جا نه contraction و expansion بیایم از تیبل چی میایم در سایک steady flow انسیدیم سایک چی contraction و expansion coefficient خود معرفی میکنه میایم این بسیار مهم است بسیار من دقت پول کمپیوتیشن ما این کارا در دیگه ویدیو ها نکرده کسا ما ایره میفهم 100% میشه در یوتیوب برش ما ایره سرچ کنیم این کارا رو نه خب ما ایره جدی میگم ما کار ما کتی یوتیوب و کتی گوگل فرق ما وقتی که نباشه ازش کده خوب است اما میرسه باشه خب داله میامینه ایره برش معرفی میکنم. خب یک در contraction area ما و در expansion در upstreamش section 2 section 3 و در downstream the upstream 0.3 چند upstream دو سکشن داریم صحیح خب در contraction ما میبخشیم اول ما چی است contraction صحیح در upstream contract 0.3 صحیح control C control V صحیح خب در downstream 0.1 expansion است یا ایره دیگه downstream چی contraction 0.3 است آوری یا 0.1 contraction یعنی 0.1 چند است 0.3 0.1 صحیح 0.1 control C control V صحیح ایده چی است ببخشید یک دقیقه سکشن از اپستریم بر داونستریم میریم صحیح خب در ساحه ای در ساحه اپستریم است خب اپستریم است ساحه اپستریم است یعنی این سکشن های C58 نه این مرسوب C58 میبین نسپل اینجا صحیح ببین C58 و 2499 نه در اپستریم است اسپل در اپستریم حالا میم در اپستریم خب در اپستریم 0.3 صحیح و در اپستریم 0.3 اپستریم ما یعنی دو پا این 0.3 این 0.3 خوب اکسپنشن است یک کروس اکسپنشن و کانترکشن یکی است اینجا ببینم ما طول در کانترکشن هستیم صحیح صحیح کانترکشن باز بعدش در داونستریم اکسپنشن است صحیح کانترکشن ما در چی کجا بوده این است کانترکشن اول کانترکشن است در اپستریم اینات دیگه اینجا دیفال ما میمانیم در چی کراس سکشن 4 و 3 اضافه کنیم دیگه خیر ببینید اتون میشه دیگه ایره ما یک دقیقه کانسل تیبل چی است ایره دیفالت در ساحه پل در دو کراس سکشن باندن کراس سکشن اگه معرفی کنیم سیم دو تا باند بالکل خیر ببینید آدیش هم 0.3 در کانترکشن و 0.5 در اکسپنشن 0.3
در contraction صحیح و 0.5 در expansion. آره در پایین میایم این رو میبینیم صحیح بله میایم این قسمت در ها. داون استریم در downstream 0.5 0.3 0.5 آره صحیح 0.3 هستم 0.3 فایل سیو میشه صحیح شد هم میکنیم میایم در این قسمت ریفرش میایم چی میکنیم بعدش نه فلوید های خودم میشه از این قسمت از این قسمت ما پروفایل ها رو اد میکنیم چند پروفایل 5 پروفایل مثلا خب 5 چند نامایش رو تغییر میتونیم اولش 25 سال student period 50 سال سال اینجا سال 5 سال سال 2 سال و مثلا 5 سال اما تا 100 بالاتر زیادتر معمول نیست ما این به خاطر که شما بفهمید که در کل چی رقم شما پروفایل ها را اد میکنین صحیح 25 اوکی صحیح 100 ساله خدا مثلا 100 ساله ما 25 ساله ما مثلا 50 کیوبیک متر پر سکند صحیح 50 ساله ما چند است مثلا 75 کیوبیک متر پر سکند 100 ساله ما 200 کیوبیک متر پر سکند 200 ساله ما 1000 و 1400 صحیح اپلای خب فایل سیو جیومتری ناو بعد میسازیم دسکتاپ مانده همه فلو بود نه فلو دیتاست سایز فلو اوکی خب من کار اصلی این هم در زیاد ویدیو ها شاید ندیده باشین شاید ندیدین گمش کن صحیح این هم ندیدین بگو چی هست ریچ باوندری کاندیشن معمولا کریتیکال است خیلی نرمالش معرفی ما میگم من نرمال برات معرفی میکنم مجبور سلوپ بزنیم نه سلوپ هم چطور بزنیم تو بعد کجا سلوپ بزنیم در سوال 3D میزنیم کجا سلوپ یا نه ندیدین ما گفتم صحیح میرم میرم همین کارم در آسمان پر میکنم صحیح بیاین این ترک آسخون این میگه ترک صحیح میان در میجرمنت اول در کدام قسمت ما کار داریم در میبخشین در چی بانداری در چی در داونستریم اینا داونستریم یعنی پول ماست در قسمت باندینگ کراس سکشن از قسمت صحیح و در آخر انتر اور دبل کلیک سلوپ ما چند است این اصلا با منفی البته مثبت نمیگه مثبت است ای خیر صحیح شد این بسیار مهم بود اینی را کتان یادداشت کنین چند شد 0.00 یعنی کلش را بریم بگوین 27 22 اینه را برش معرفی میکنم نورمال دیکت سلوب میگه بر نورمال دیکت 0.00 اوکی حالا در اپستریم اینه این رسول قسمت میایم از اینجا میجر میکنیم باندینگ کراس سکشن صحیح دبل کلیک و انتر 0.0029 بگیریم کتان یادداشت صحیح چند شد قسمت نورمال دیکت چند است 29 0 اوکی این بسیار مهم این باید نورمال است از کجا نورمال محاسبه میتونه نه اوکی فایل سیو بازی فرق نورمال و کریتیکال چیه؟ بسیار ما را بعد براتون میگم که انشاءالله بحث کلام است خب قسمت بعدی ما این را
میبندم. قسمت بعدی ما رن است. چی میگیم؟ بسم الله. ایرا مکسید فلو مکسید. خب چرا ساب کریتیکال مکسید فلو؟ برنامه یک دفعه ساب کریتیکال تحلیل میکنه بعدن سوپر کریتیکال. چیزی که واقعی بود برات میکشه در مکسید فلو. اگر در سوپر کریتیکال و ساب کریتیکال معرفی بکنی خود دیگه میفهمی. نظر به صورت واسطی معلوم نیست برای معادل که چیه. بالکل فلات پلین مپینگ بر کمپیوتر سایز چی است؟ A backman station is not increasing order. Absent such station need vertical wall or increase appointment size. نه این increase زیاد ما طرف دریا آمدیم سایز چی است؟ قسمت میریم در پلان سیکشن سلوپینگ سایز سلوپینگ خدا چی میکنیم؟ کم میسازیم 71 کارت داست اوکی سلوپینگ داونستریم نادمه اوکی سایز save geometry run apartment station data is not increasing apartment station خب ایده جیومتریس یک دفعه نه ایده امو قبلا که مشکل است ما ایره چی میکنم ایگنور میکنم خب یک دفعه ما ایره ایگنور میکنم میره مفهوم ایده چی است این مسئله ایره ما ایگنور میکنم مهم نیست از کامپیوتر این جیومتری ما که هست اونجا مشکل داره دی ام ما بعضی چی هست سعید جنریت نشده یعنی تو پریدگی داره داخل چی دریا داخل دریا ایره ما دیدیم این سایز اونمو قبلا که دیلیت کردیم یادتون شد در کالورت ایره در کالورت ما باز کردیم سایز شد از ما هم یک پروژه میشه اونمو علت است که در بین خیزه در بین وقتی که دیم ساختیم بعضی چی الیویشن بسیار بالا آمده دریا پر نشان میده خیر ببینه مشکل نیست و سلام مال میایم در چی پروفایل خدا سعی میکنیم صحیح پروفایلز کلش این بیخی پریده میبینن ما ایره چی میکنیم اینکریز میکنیم چی ما فلو دیتای خدا اینکریز میکنیم کم میسازیم سایز ایره مثلا ایره میاریم ده 900 ایره 700 میکنیم خلاص اپلای فایل سیف فلو دیتای بس رن کامپیوتر کلوز تقریبا حال ما ورتاپینگ استیج است میبینیم یا هوا چرا نشان نمیده این خیر ببینی هوا نشان بتون براتون 500 ساله را این اخو یک دقیقه حال هوا بر هیچ وقت خطا نشد یا بیشتر حاله انا ورتاپینگ استیج ما داریم ما نه ورتاپینگ کنیم مثلا خب این مثال است ما شما باید ایره واقعی معرفی بکنیم کلش ایره ما مثلا معرفی میرم دکریز میکنم به خاطر مثال خود ما ایره یک چیز ازیوم کرده بودیم سایز ایره میاریم در 700 میارم نه ایره در 500 میاریم سایز اپلای سیو رن میکنیم کمپیوتر یعنی این نصر سایز حالا میبینیم قسمت سایز هیچ مشکل نیست همه قدر سایز نصب انرژی گرید لاین کریتیکال و واتر سرفیس سایز مکمل محاسبه شده و میره مثلا ما یک 3D پرسپکتیوش میبینیم یعنی این نصب 3D پرسپکتیوش هست مثلا ما ازاره چی بکنیم تا میتونم سایز آنها حالا براتون ما دیبریس هم نشان داده میبینیم اونو بلاکیج و بلاکیج هم ما چی میکنم یک دقیقه ایره من میرم این قسمت دیبریس این قسمت چی شد ایره 3 میسازم ایره 4 میسازم
این آن باشه یس اوکی چون نشان نمیتیره وقتی که را معرفی کنیم همین تاثیرش در پروفایل نشان میتیره میناسه بله یک دقیقه در اینجا چی نمیکنه مشکل در برنامه است خب ایره در اینجا بعد اینجا نشان بده برد خب در چی در 3D پرسپکتیو نشان میتوره همین کمپیوتر در 3D پرسپکتیو را نشان دادم مدام نشان کدام؟ نه این اینجا که چی میدونی رنگ که آمده خب خیره هنی به این نرسا با ما ایرم چی میکنیم میره آردرینگ واتر سرفیس خود بک میکنیم ریورس میکنیم خب بسیار مهم است نفهمیدم وای وقتی در یک بیا دقیقه. کلام نشان نمیتست ها وقتی در خب نمه قدر است ما ایرا مدل آب ما یعنی فلی ما را زیاد کردیم برش نه چی میکنیم؟ ریورس میکنه که صحیح نشان بده مثلا ما از 25 در سر باید نشان بده نه که آردر حال اونجا پایین است این ریورس واتر سرفیس دیده میشه صحیح است این قسمت این نرس این افکتیو فلو ایریاست یعنی این از این قسمت آب دیگه بلاکیج است یعنی این قسمت فلو جریان نداره تمام میتونیم ما به 100 ساله را دیگه تکمال کنیم ما اینا بالکل پروفایل میان در پروفایل اینا مثلا ما تنهایی را کلیرال میکنم مثلا تنها 100 سال صحیح هر یکی را که بخواه صحیح این نرسا باید اونا چی را میبینن این دیبرس اینجا نشان میتون اینجا نشان نمیتون برای مشکل خیر دار والله حالم در کجاست نمیفهم خب استاد اگر در چی نیست در مدل ما نیست در برنامه ما است اگر استراکچر سکوار داریم یا خب در هایدرولیک دیزاین استاد ببخشید نمیشه یک سوال نه در اینجا نشان داده یعنی دیبریز در اینجا نشان داده صحیح تو کراس سکشن بعد اونجا بیاد اونجا نشان داده خب بفرمایید اونجا که استاد ارتفاع الیویشن را ما شما خودمون میدیم درست است بر برج اگر احیانا اوور تاپینگ شد اونجا نشان میده باز یه چیزی ما ایرار میده باشه میسازم اسلوب خودم پسرش ایرار نشان نمیده محاسبه میکنه برات اول نشان میده که مال من یک دقیقه کل چیزا رو برات نشان میدم خب من میام یک دقیقه میره چی کنم بس اینا به حالت خود ببرم بسیار خراب شده اینا رو پنگ ما چند بود 73 بود نه هیچ خوشم نامد کار دیده است هیچ معلوم نشد دیما 97 اوکی خب دیبریس خودم میرم یه ذره چون زیده partition domain سه دیگه چی میکنه الان یس دیگه با upstream اوکی سه رن میکنم میام در رزلت خب هایدرولیک دیزاین میام در قسمت یعنی این ارسا بسیست خب حالا میام هایدرولیک دیزاین سکاورینگ دیگه چطور محاسبه میکنم محاسبه شد نوع اباکمنت ورتیکال وال ویت وینگ والز معمولا در افغانستان سایز این ارسا رو خیلی سکیو سترایت است 90 نوار نیست نه 90 قائم ما یک منوال دیدم این از وقت که او میاد مستقیم که بزنه صفر گرفته نه ما فهمیدم این 90 هم صفر است صفر هم صفر است نه اینا صفر کنیم باز کم نشان میده این زیاد سکیو دیگری 90 زیرو یک مانومتر این شما زیر نه دانو منوالا نرو تا کراس بیاد همه سایز یک مانا متخیل صفر باینه که مثلا ایرا 90 میکنه نیست این صفر 90
اصلا ما یک جای همی سکیو انگل خواندم من ورش این نشان داده. از ما سکیو انگل خودم کار کردم که اول ما بر تشریح کنم. سکیو انگل دو نوع دیفرنت، رایت سکیو لیفت سکیو. یا پاناس صحیح رایت سکیو. مثلا رایت سکیو یا لیفت سکیو است. 90 دیگری چی شد؟ صفر شد. نه اون رقم است. نه بازی در چیزای دیگه تاثیر میکنه سکیو را زیاد نشان میده. خب ما ولی میبینیم. با صحیح 90 دیگری صحیح یعنی چی ما مستقیم به طرف پلاس یعنی سیده است یعنی ما در کدام چی زاویه تصادم نمیکنه با خب میایم در کجا هستیم اول در کانترکشن اول بیایم صحیح تو ما سر چپک کار شد خب اینجا اولین کار که ما چی را محاسبه میکنیم D50 متریال خود از D50 متریال ما 0 پوینت میبخشیم 5 میلیس صحیح کیوان خودم محاسبه میکنیم صحیح کیوان خودم محاسبه میکنیم اینجا لیفت ورمنگ نداریم یعنی در این قسمت ما به لیفت کیوان سرش کلیک کنیم خودش میاد ها محاسبه میکنیم صحیح با اینجا یک سوال دارم اینجا یکی لایو است یکی کلیر چی واقعا کدام استفاده میشه دیفالت استفاده میکنیم لایو و کلیر ما بحث جداگانه است که ان شاء الله لایو و کلیر شما با رفرنس مانوال مراجعه کنین لایو و کلیر اونجا چک داده برای چک کلیر واتر کلیر میباشید سکالر کمپیوتیشن دیگه مونوز و لایف دیگه است ما دیفالت محاسبه میکنیم خود برنامه باید دیفالت که نه لایف است یا کلیر است خود برنامه قسمت رو محاسبه کردیم معرفی کردیم بیایم در پیر 95 خود معرفی دی 95 خود دی 95 ما چند است این درس با من 15 20 نکنم یا 15 صحیح ها اینجا یک چیز دیگه انگل ما اتک که آب سرش میکنه 90 اور 0 صحیح اپلای خب اینجا قسمت CSU اور کلورادو ستیت یونیورسیتی ایکویشن معمولا است مصرف به میتود اپلای آل پیرز خب ماکسیمم و دیپ تست کاور برای مثلا یا لوکال ماکسیمم لوکال تفاوت داره ما میره معمولا ماکسیمم صحیح یا لوکال سکاورینگ آل پلیر اپلای صحیح سیر اپلای کردیم میایم در اپارتمنت قسمت وینگوال آلردی معرفی شده کلی چیز است فقط کامپیوتر میکنیم یا چند متر بسیار زیاد هم است که انجینر صاحب ریال نیست فلوید ریال نیست جو تکنیکال ریال نیست جو تکنیکال باید بیاد اینجا صرف در پیر بیاین مثلا شما میگین یک مورد داره اینمی 90 است که چی شده می سکیو انگل بیشتر 90 معرفی کردین در پیر تفاوت نه اما ماناش اینی زیاد میشه این سری که صحیح است ما که قبول دارم اما این ماناش در فیلم 90 دیگری مستقیم با ما ایرم بیخی تقدیم اومد و یک راست با بیخی پیر شدیم پیر خشیدین برای من همین سوال نه صفر میکنم صحیح است باز کم مثلا اپلای صحیح سیر کامپیوتر میکنم اینه سمکه میشه ما تفاوت در جیومتری 90 زیر یکی است اما در کامپیوتیشن صحیح که متفاوت است حالا کدامش بگیریم چرا در بعد ریال تو اسکیل محاسبه بکنیم چیزی که اتک آب بالای پیر و بالای اپارتمنت است بعد واقعی برش میاد اینا سه ما از خاطر گفتم ما دو سه تا چرا فاهم ما پیدا کردیم همین زاویه رو وقتی ما همین فکر شما را میکردیم مستقیم 90 درجه میذاره اینا صفر قبول میکنه 90 الان ما برتون یک نرس بیار نرس ما شما چی میخواندیم سرویس است بیارینگ ازیموت سکیو انگل با چی محاسبه میشه با از ازیموت میگیرن دیگه نه با بیارینگ محاسبه میشه نرس صحیح یا با رایت سکیو است یا لیفت سکیو است بین 4 چی است حوزه یا 4 میبخشین تقسیماتی بالکل به قسمت اگر رایت سکیو انگل باشه 90 اور زیر یک مانو شد قسمت با 90 یک مانو شد اگر آب 45 سایز متغیر است اما ما بر دی قسمت ایرا قسمت به خاطر ما براتون چی کردیم که 90 را شما دیفالت بگیرین شما نداریم که حالت واقعی آب ما تصادمش با پیر و اپارتمنت به کدام درجه است
این باید صحیح محاسبه شد. وقتی که صحیح محاسبه شد مثلا ما در کل شما امور رو محاسبه کردیم واقعی چیزی که ما در پروژه خود مناسب ما نواد بگیریم بسیار زیاد میشه. صحیح است. چرا میگیری؟ حقیقی باید بگیری. حقیقی خب مثلا چند درجه است؟ 15 درجه یا 20 درجه. 15 درجه بود شما. ما رو 15 درجه باید باشه. این سیگار است نه ایرا واقعی باید مثلا اما در بیارینگ وقتی که رایت انگل شد 90 و 0 یک مانا داره. سروی همه چیز است. نه یک مانا داره اما شما باید واقعیش برش کنید. اینجا چرا شما بالای ریال پروژکت کار نمیکنید؟ قبلا ما گفتیم ترین دیتا دان باید واقعی باشه، فلو دیتا واقعی باشه، باید بس اساس تکنیکال دی 50 دی 95 باید پیدا کردم. صحیح. واچی اما که شما گفتین برای دی 50 دی 95 ما در اکسل باز جور کردیم. اما مواد سوار آورد اونجا بسیار خوب پیدا میشه. ده چی؟ شما گفتین ما اکسل ساختم گفتین. ما هم باید ساختم باز. مواد لابراتواری را میاره سیو آنالیز از این پیدا میشه دی 50 دی 95. در اکسل هم پیدا میشه. ما برش اکسل ما خودم ساختیم و ما دادی که شما گفتین جور کردیم ما. خب بسیار خوب. و دی 95 دی 50 دی 95 هم حساب میتونن. چی رقم؟ ما با اکسل ساختم از این گراف میگیرم دیگه فرمولا کی نه. خب ما بالای فرمول کار کردم. ما گفتم که فرمول کو قدر پیش نیستن که فرمول شما کار. نه ما خوش آگرد شما از چیزی که گفتین ما اورا فرمولیزیشنش بسیار مشکل بود. خب ما این بالای زیاد کار کردیم اما به خاطر از گراف میشه و این وظیفه موتون است. باید دی تکنیکال کسی که رپورت میده دی 50 دی 95 دی 85 دی 10 و چرا سی سی میبخشین کارویچر و او را به دی 10 و دی 30 را باید برتان محاسبه کنیم. کوئفیشنت آف کارویچر و کوئفیشنت آف یونیفورمیتی به سی را باید محاسبه کنیم. خب این حساب این شد ریپورت شورتان میتونه یک قسمت شما این قسمت 4.8 چند 2 و 6.3 در left abutment scour class contraction. آردیش که یک چیز آمد یک صفر کردیم یکیش 90 از خاطر تفاوت کرد اینجا این است. نه اینجا خود نه در این قسمت این است. ما شما ایران پیر آمدیم سایش ایران زیر در ابارتمنت میرا زیرم ایران زیرم این دیگه ایش هم پالی دیگه ایش اپلای ایران زیرم میکنم اپلای سایش انا سیم سایش اما ایران باید واقعی برش ماشین واقعی شواش که بودم. خب این قسمت ریپورت ای با یک ای با 0.4 ای باز نمتفاوت به خاطر است که و سلام این نرسا با اینی بخش مدل و هایدرولیک دیزاین اینجا ریپورت هاست که اینجا زیاد ریپورت ها رو براتون جنریت میکنم. قسمت ریپورت ها رو شما از اینجا آورده میکنه. خب از این قسمت میان این نرسا ریپورت ها هر سالر مثلا 100 سالر کار سایس اینجا چی است؟ انرژی گرید لاین اپستریم انرژی گرید واتر سرفیس الیویشن د اپستریم کی توتال کی برچ سیم است. ما شما نداریم ویر فلو نداریم چرا وار تاپینگ استیج محاسبه نشد ویر رکن نبود. خب مینیمم الیویشن ات پیر دلتا انرژی گرید لاین دلتا واتر سرفیس مکمل بریج اوپنینگ اریاس بریج اوپنینگ ولاسیتیز بریج سلسیوس کوئفیشنت نداریم چرا ما شما و یارنال متد ما یارنال است. سه متد معرفی کردیم برش خود یارنال گرفتم بله مکمل در اپستریم و در داونستریم و در کل جنرال یا در ساحه و کلیپل و در اپستریم. اما ریپورت عمومیش از کجا میاد؟ اینا میاد ما خیلی فایل جنریت ریپورت بله جنریت ریپورت قسمت سیم است. معمولا پروفایل ها را باید معرفی بکنیم کلش select all size اوکی. خب اینجا برجا کالوار تا پاس میکنیم کراس سکشن تیبل ایرا نمیگیریم مالتیپل اوپنینگ هم نمیگیریم این قسمت تیبل 1 و استاندارد تیبل 2 را برج اونلی را هم بریم پارتون کمپریشن برج نداریم چندین خواه انکروچمنت ما معرفی نکردیم را نگه با که جنریت ویو ریپورت مکمل ریپورت فایل ناست یک امی دو وقت آخر امی پیشتر انجینر سی با امو چی را فایل سیف امی که گفتین از اینجا مکمل رسم میشه امو دیاگراف راهنمایی کنیم و سرچ کنیم. خب خیلی ویدیو را ما خود امی ویدیو دارم که داشته من میره سیو میکنم
desktop project باید سیف شده باشه. سیف میشه بگو. هیچ چرا این ما دیگه سیف نکردیم ترینینگ پروژکت. سایز اوکی فایل سیف. خب میان ایرا چی میکنیم؟ میبندیم فایل جدید باز میکنیم در قسمت میبخشین چی شد؟ ترینینگ پروژکت او ایرا ما در دسکتاپ سیف کردیم میبینی؟ ایرا من میرم پس کنترل زد ایرا ما در دسکتاپ سیف کردیم. میایم این رو پس در این ساحه ما در قسمت زیاد تشریح نمیدیم شما سوال داشته فایل تیار جیومتریک شما است فقط هم محترم جیومتری قابل عرض کنیم. خب را چی شما سیف نکردم مجبوری را بسازم برش سایز او را در دسکتاپ ما سیف کردم. یک دفعه ترین مدل خودم یس شما را تکلیف نمیکردیم. نه نه او را در دسکتاپ ما سیف کرده بودم. سر سیو است نیست. اوکی استاپ سیف بندش اگر چی ضرورم نیست و خیرم نیست. به خاطر بانک ها ضرور است دقت بالا میشه. به خاطر فلو لنت محاسبه کردن بانک ها بسیار ضرور است. استاپ سیو کروسکشن ادیت جیومتری سوال است. Crosssection رو نگرفتم. edit سیو نگرفتم. اوکی stop
سایس یعنی من برای دیزاین سایس خواه اول میبخشین بعد ارد کنم برای جا خواه بین چند بودی میرسودم؟ 8 بین 13 سی 13 چند؟ 13 140 13 131 میگیریم سایس 13 131 سایس بانک هم اوکی. نبود نه؟ بانک هم نگرفتم ما گفتم برنامه که مشکل داره نه بانک هدفم چی را میگیم نه اینجا بعد می آمدم اینجا می خیر اما دیک نه گرفته بانک گرفته دیک گفتم دیک اما بانکی میکنه خب ما قبول نیست یا این در برید دیزاین میم سایس ولی اون از اونجا معرفی نمیکنم من های کار لیول ما چند است 578 سایس لو کار دلیوشن ما منفی کو 2 متر 576 ساده ترین راه جمع رو چی گفت؟ تقریبا خب ضرب گفت نه؟ اوپنینگ ویت بانک چنل خب خیلی ولی مثلا سلوپینگ نمیتون برش خب سلوپینگ ما چند بود مثلا به نسبت 6 میگیرم سایز مک اتومات مثلا اینجا برش میتونم سلوپ ورتیکال وال این دک نمیتونم این ورتیکال وال این دک ورتیکال وال این دک داشتم نمیتونم برش اوپنینگ ویت بلانک نمیتونم برش سایز خب نمبر اف پیر سایز چند پیر است مثلا من برش میتونم 2 پیر خب در کجا در اپستریم در کجا میتونم برش یک قسمت در یک قسمت یک شده 100 میتونم 100 در داونستریم در 100 میتونم سایز سنتر لاین سپیسینگش چند بیار مثلا 20 متر پیر ویتی ما چند مک پیر اینیش خوبش یعنی سایز سپیسینگش مثلا زیاد میکنم میره 60 متر مک پیر سایز ایران دیده بودی؟ همین چیزی که ندیدیم باز مزه میده نه ما گفتم که ما پیر شدیم ما برای سرنمی گپ خودت ما خو ریپورتر میکشیم نه به اون واقعیت که 90 میتی بر دیفالت البته میکشید اونجا تغییر میدم وقتی که واقعیت مثلا میگه صحیح چیزی که برات است بعد مثلا نه ما با ما این سوال پیدا هست واقع از لحاظ واقعی قصد کار نمیشه چرا 90 دقیقه زیاد میشه میگه این سوال بود برای ما 90 بچه رو دیفالت است دیفالت اونجا است اما معناش صفر است صحیح صفر است خب در قسمت ما وینه کلوز جور شد دیگه مثلا میره پایین میکنم این رو باز تغییرات خود ما میکنیم طریقه استفاده شو گفتم کل چیز استاد یک راهنمایی میکنه دیگه اون طرف این چیز را دیده بودن ما گفتم که در یوتیوب چیزا نیست شما یا قبول بکنید حال دیگه چی ویدیو را سیو کنیم یا سیو کنیم ویدیو ما خراب میشه نه ان شاء الله ویدیو را سیو میکنیم و من الله توفیق